تهران زرنخ. این کولتکس است، نخی که با بکارگیری پیشرفته ترین فناوری‌ها در شرکت تهران زرنخ تولید می شود. کولتکس در تمام فصول آسایش را برای شما به ارمغان می آورد. این نخ با ساختار متفاوت خود نسبت به نخهای معمولی تجربه‌ای خاص در هنگام ورزش و فعالیت ایجاد می کند. نخ خنک کننده کولتکس با استفاده از کانال‌های موجود در الیاف و نانوذرات مهندسی شده‌ای که درون دارد، رطوبت را به سرعت منتقل کرده و تبخیر می کند. پارچه تهیه شده از الیاف خنک کننده کولتکس می تواند با سرعت زیادی رطوبت تعریقی پوست را پخش کرده و پس از تبخیر حرارت بدن را کاهش دهد. در حالی که در سایر پارچه‌های مصنوعی رطوبت روی سطح پارچه باقی مانده و در تماس با پوست علاوه بر ایجاد حس نامطلوب دمای بدن را نیز تعدیل نمی کند. انتقال سریع رطوبت و خشک ماندن پوست و در پی آن کاهش حرارت بدن احساس فوق‌العاده‌ای در فرد ایجاد می‌کند که سبب افزایش قابل توجه توان در فعالیت‌های بدنی می‌شود. اوج عملکرد در انواع منسوجات و پایداری خواص پس از استفاده و شستشو. کولتکس، همراهی خنک در گرمترین لحظات زندگی شما.